زیر آفتاب تابستون با هم آشنا شدیم. 2 تا روح غرق در خنده. رازهامون رو مثل جواهرات قیمتی با هم تقسیم می‌کردیم. پیوند ما قوی مثل درختای سر و کهنسال. روزها تبدیل به ماه شدن، ماه‌ها تبدیل به سال. دوستیمون مثل یک گل رز شکفته، معطر و پر از زندگی. با هم از طوفان‌ها گذشتیم. پیوند ما ناگسستنی، یا حداقل من اینطور فکر می‌کردم. زمزمه‌ها شروع شدن به پیچیدن، مثل برگ‌هایی که توی یه باد ناگهانی گیر افتادن. شک و تردید، سرد و تیز، کم کم تو دلم رخنه کرد. مگه میشد دوستم به پیوند مقدس ما خیانت کنه؟ زمزمه‌ها بلندتر شدن. حقیقت رو تو چشماشون دیدم. کسایی که ادعای دوستی میکردن. دوستم، امانتدار رازهام، اعتمادم رو شکسته بود. مثل یه گلدون ظریف شکسته و غیر قابل ترمیم. دردش غیر قابل تحمل بود. مثل یه چاقو که توی دلم میچرخید. چطور یه نفر انقدر نزدیک میتونست همچین زخم عمیقی بزنه؟ دنیایی که میشناختم، دوستیی که ساخته بودیم، دور و برم فرو ریخت. تنهایی شد همدمم. یه بیابون غم جلوی روم کشیده شده بود. هر دونه شان، یه خاطره از دوستی از دست رفتمون. درد، یه اقیانوس بی پایان. داشت منو تو عمق خودش غرق میکرد. خواب هم آرامشی نداشت. کابوس‌ها ولم نمیکردن. تصویر خیانت مدام تکرار میشد. قلبم که یه روزی پر از عشق بود، سرد و سنگین شده بود. مثل یه سنگ که داره تو چاه فرو میره. چطور میتونستم دوباره به کسی اعتماد کنم؟ چطور میتونستم بعد از این همه درد قلبم رو به روی کسی باز کنم؟ دنیا یه جای متروک به نظر میرسید، خالی از هر گونه ارتباط واقعی. اما حتی تو عمیق ترین تاریکی یه کورسوی امید باقی میمونه. مثل یه دونه کوچیک تو روح ریشه میگیره. زمان، اون درمانگر بزرگ، کار خودش رو شروع میکنه. آروم آروم، یواش یواش. یاد گرفتم که درد رو بپذیرم، خیانت رو قبول کنم. چون تو عمق ناامیدیم، یه قدرتی رو کشف کردم که نمیدونستم دارم. یه انعطاف پذیری که از دل شکستگی به وجود اومده بود. راه پیش رو شاید نامعلوم باشه، اما دیگه تو سایه های گذشته زندگی نمی کنم. از این تجربه زخم خورده، اما عاقل‌تر بیرون میام. آماده‌ام که آینده رو با آغوش باز و یه قلب محتاط بپذیرم. چون حتی بعد از سخت‌ترین زمستون، بهار دوباره از راه میرسه.